سلام دوستای خوبم. امروز طبق قولی که بهتون داده بودم میخوام طراحی چشم رو بهتون آموزش بدم. برای کشیدن قسمت بادومی شکل چشم و برای طراحی پلک بالا از چه قانونی باید تبعیت بکنیم؟ بچه‌ها این قسمت رو اگر شما به 3 بخش تقسیم بکنید، من برای اینکه برای شما قابل دیده شدن باشه یه خط صاف خیلی کم رنگ میکشم و اون رو به 3 قسمت تقسیم میکنم. اگه از ابتدای این خط صاف شروع کنید به کشیدن پلک بالا، دقیقاً روی 1/3 اول جهت عوض میشه و ما به سمت پایین خط رو میکشیم. این گوشه که مجاری اشکی قرار داره شما همه توی چشم‌های مختلف دیدید و خیلی راحت رسمش میکنیم. پلک پایین رو با یک قوس خیلی ملایم‌تر رسم میکنیم و من این بخش رو یه مقدار برای شما پررنگ‌ترش میکنم، ولی شما موقع طراحی چشم بهتره که خطاتون اصلاً پررنگ نباشه و فقط با سایه کار کنید. بچه برای کشیدن عنبیه یا اون دایره تیره مرکز چشم، آیا درسته که من دایره رو اینجا بکشم؟ نه، اگر من دایره رو اینجا بکشم چشم حالت وحشت زده پیدا میکنه. من اینو روش خط میکشم و اینکه تو ذهنمون بیشتر بمونه و یه بار دیگه این دایره رو طوری میکشم که یه بخش کوچیکش زیر پلک بالا قرار بگیره به این شکل. این بخش رو پررنگ‌تر میکنم و اون قسمتی که دیده نمیشه رو با نقطه چین مشخص‌تر میکنم. گفتم بهتون این خطوط رو من اینجا دارم پررنگ میکنم، ولی شما به هیچ عنوان برای سایه زدن اینقدر پررنگ نکنید خطاتون. الان میام دقیقاً مرکز عنبیه یه دایره کوچیک‌تر به عنوان مردمک چشم میکشم. مردمک چشم بچه‌ها معمولاً تیره ترین بخش چشمه. شما اونو کاملاً تیره میکنید و میتونید یه نقطه نورانی کوچولو روی اون بذارید باقی بمونه. همینطور که میبینید من به صورت جداگونه دایره عنبیه رو این پایین کشیدم. دور تا دورش رو یک نوار تیره به این شکل سایه میزنم. یه بار به صورت مجزا اینجا حرکت قلمم رو ببینید. بهتره که با این حالت این سایه دور تا دوری رو اجرا بکنید. حالا من میام این طرف یه بار دیگه چشم رو طراحی میکنم با خطای خیلی کم رنگتر و ملایمتر که بتونم به خوبی اونو سایه بزنم. به هیچ وجه بچه‌ها خطوطمون رو پررنگ نمیکشیم چون بعداً حالت غیر طبیعی پیدا میکنه. عنبیه رو رسم میکنیم، مردمک چشم رو میکشیم، پلک بالا رو میتونیم کمی پررنگ‌تر بکنیم، مردمک رو کاملا تیره میکنیم. همونطور که میبینید من یه نقطه سفید بین این تیرگی گذاشتم باقی بمونه. یه نوار تیره هم دور تا دور عنبیه به این شکل میکشیم. به حرکت قلمم بچه‌ها دقت بکنید که به شکل سایه باید این نوار تیره رو اجرا بکنیم. اطرافش رو کمی صاف میکنیم اگه لازم داره. فاصله بین عنبیه و مردمک رو با این خطوط به شکل شعاعی پر میکنیم و بازم توی این قسمت خوبه که یه نوری بذاریم باقی بمونه. این قسمت رو میتونیم یک کم تیرگیش رو تشدید بکنیم. البته خیلی بستگی به رنگ چشم شخصی داره که شما میخواین از چهرهش طراحی بکنید. هر چقدر که چشم روشن‌تر باشه فاصله بین مردمک و عنبیه باید کم رنگ‌تر پر بشه.
از یه مداد کم رنگتر بچه ها بهتره استفاده بکنیم و سایه های خیلی ملایمی روی قسمت سفید چشم بذاریم. این دوتا گوشه رو بچه ها وقتی به این شکل سایه بزنیم کمک میکنه که چشم حالت سه بعدی پیدا بکنه. همینطور زیر پلک بالا رو میتونیم یه مقدار خیلی ملایم سایه بزنیم. این گوشه که مجاری اشکی هست رو میتونیم یکم تیره تر بکنیم. از یه مداد تیره تر برای پلک بالا میتونیم استفاده بکنیم و به این شکل یه مقدار ضخیم ترش کنیم. حرکت دستم رو بچه دقت بکنید، خط پررنگ نمیکشم، به حالت سایه پلک بالا رو ضخیم تر میکنم و همینطور چین بالای پلک رو با خطوط خیلی ملایم مشخص میکنم. من یه بار دیگه بچه های مراحل رو با سرعت بیشتری این پایین اجرا میکنم تا بتونیم دو تا حالت مختلف پلک رو با هم دیگه ببینیم. همیشه این نکته رو در نظر داشته باشید که هر چقدر فردی که شما دارید از چهرش و چشمش طراحی میکنید سن کمتری داشته باشه، خط بالای چشمش یا چین پلک بالای چشمش انحنای نرمتر و ملایمتر و صافتری داره و اگر سنش بالاتر باشه این خط یه مقدار زاویه پیدا میکنه. تو حالتی که شما بخواید چشم افراد مسن رو بکشید این زاویه خیلی شدیدتر میشه. الان ببینید بچه ها نسبت به چشم بالایی من برای این پلک یه زاویه ملایم گذاشتم. بچه ها هر تیرگی که قراره توی کارمون بیاد حتما باید با حرکت نرم مداد و حالت سایه باشه. به هیچ عنوان بچه ها خط پررنگ توی کارمون نمیاریم. میتونیم یه سایه خیلی ملایم روی پوست پلک بالا ایجاد بکنیم. من همزمان روی هر دو تا چشم یه تغییراتی ایجاد میکنم. بچه ها برای کشیدن موژه ها اول میتونیم پلک رو کمی ضخیم تر کنیم با حالت سایه و بعد به این شکلی که اینجا براتون به صورت مجزا توضیح میدم با این حرکت قلم بن موژه ها رو طراحی کنید. ببینید به حالت سایه خود پلک رو یه مقدار ضخیم‌تر و تیره تر میکنیم و بعد به این حالت بن موژه ها رو مشخص میکنیم و بعد مرحله آخر دونه دونه موژه ها رو خیلی ملایم لابلای این بخش قبلی قرار میدیم. الان یه بار دیگه روی این چشم این مرحله رو دقت بکنید. نباید بچه ها موژه ها خیلی بیش از حد منظم باشه چون حالت مصنوعی به چشم میده. میتونیم ضخامت پلک پایین رو با یک مداد کم رنگتر به این شکل مشخص کنیم. یه مقدار من سایه های داخل چشم رو بیشتر میکنم و بعد
مژه های پلک پایین رو به این صورت خیلی کمرنگ، کوتاه و شکل تقریباً نامنظم میکشم. هر جایی که لازم داشته باشیم سایه ها رو مرتب تر میکنیم. میخوام برای چشم بالا هم مژه بکشم، منتها با این تفاوت که مژه های این چشم میخوام حالت صاف تر داشته باشه و فردار نباشه. خب مثل قبل پلک بالا رو یه مقدار ضخیم‌تر و به این صورت بن مژه ها رو مشخص میکنیم. یه مقدار سایه برای پوست اطراف چشم میذاریم زیر چشم، یه سایه خیلی ملایم. ضخامت پلک پایین، مژه های پلک پایین و این بار بچه‌ها ببینید تارهای صافتر برای مژه های این یکی چشم قرار میدیم و مثل چشم پایین حالت فردار نمیکشیم. این قسمت ها رو بچه‌ها، قسمت های رنگی چشم رو به دلخواه خودتون میتونید تیره تر یا روشن تر باقی بذارید. روش کشیدن ابرو رو جلسه قبل کامل براتون توضیح دادم و قواعدش رو گفتم. الان برای چشم بالایی میخوام یه ابرو طراحی بکنم. اول با یه خاکستری متوسط شکل کلی ابرو رو مشخص میکنیم به شکل ساده و فقط با یک سایه ملایم. وقتی مطمئن شدیم که شکل ابرو همون شکلی هست که مد نظرمونه، میتونیم بیشتر روش کار کنیم. من یه مقدار این قسمت چشم رو تیره تر میکنم. برمیگردیم روی ابرو و تارهای ابرو رو همونطور که توی قسمت قبلی براتون توضیح دادم به این شکل روی سایه قبلی اجرا میکنیم. خیلی ملایم، حرکت دستمون خیلی نرم و خطوطی که ایجاد میکنیم خیلی کمرنگ و ملایم باشه، مخصوصاً اطراف ابرو. موهای اصلی ابرو رو میتونیم فشار دستمون رو بیشتر بکنیم، اما اطراف رو خیلی ملایم تر. و همینطور پوست اطراف چشم باید با حرکت خیلی خیلی نرم مدادمون اجرا بشه. دوستای خوبم، اگر تا الان منو دنبال کردید و هنوز لایک و سابسکرایب نکردید، ممنون میشم که این کار رو انجام بدید، چون این حمایت های شما میتونه کمک بزرگی برای من باشه تا بتونم ویدیوهای بیشتر و بهتری براتون آماده کنم. به نحوه کشیدن مژه ها بچه‌ها دقت کنید. مژه ها نباید از پلک بالا مستقیما به سمت بالا کشیده بشه. ببینید بچه‌ها، اگر این خط رو پلک بالا تصور بکنید، مژه ها باید یک موج خیلی ملایمی به این شکل داشته باشه و به هیچ وجه نباید به این حالت کشیده بشه.
دوستای خوبم، ممنون که این ویدیو رو نگاه کردید. تا جلسه آینده لحظاتون پر از آرامش. راستی لایک یادتون نره.